سلام از میکنم دوستان، با یک ویدیو دیگه از کانال یوتیوب مارکو تراول در خدمتتون هستم. میخوام در این برنامه از کردیت کارت ها صحبت بکنم. مشکلات معضلاتی یک کردیت کارت میتونه داشته باشه. حتما به این ویدیو توجه بکنین، چون اکثر مهاجرا که میان اینجا تقریبا 99% همون اول کردیت کارت میگیرن از بانک و استفاده میکنن. پس یه سری مسائل و روش آدابش هم شما اینا رو بدونین، بد نیست که ضرر نکنین. با من باشین. خب دوستان، ببینین وقتی که شما وارد کانادا میشین، معمولا هر بانکی حداقل $2000 بهتون یک کارت کردیت میده. یکی از بانک ها، ممکنه بانک های دیگه هم بدن یا نه، ممکنه یکی از بانک ها فقط برای اولین بار $2000 بهتون یک کردیت بده که شما میتونین کردیت خرج بکنین. اگر تا یک ماه هر مبلغی از این خرج نکردین، باید سودش رو بپردازین و خودش اصل و سودش رو بپردازین. تقریبا سودای کردیت هم 19% برای فروشگاه هاست اگه مثلا بخواین خرید بکنین. اگر کش بردارین، یعنی از بانک بردارین، بدهکار بانک به عنوان کش بشین، 22% سود داره. این به طور نرمالشه که گفتم خدمتون بگم. در مرحله اول که شما میخواین کردیت کارت بگیرین، اینا در جریان باشین. حالا چطوری اصلا اعتبار سنجی میشین وقتی که شما با پی آر میایین اینجا؟ همون اول بهتون، یعنی در اصل چون دولت کانادا قبولتون کرده و به شما اقامت دائم داده، اولین بانک برای شما حساب باز میکنه و بهتون کردیت کارت میده. حتما اعتبار نیاز نیست از جای دیگه داشته باشین. مثل خیلی مثلا پناهنده ها، نه، پناهنده ها چون اینجا میخوان بمونن یا کسی که توریستان که اصلا نمیتونن کردیت کارت بگیرن. پناهنده ها و اونا که با اجازه کار میان باید یه مقدار کردیت بر خودشون بسازن، یعنی با یه کارت های نقدی که بهش میگن چکین، یعنی نقده، پول نقد میزی برمیداری، با اونا باید یه مقدار کار بکنن، با بانک کار بکنن، حقوق بگیرن، درآمد نشون بدن، بعد یواش بانک بهشون اعتماد کنه، بهشون کردیت بده. ولی کسایی که اقامت دائم دارن و وارد کانادا میشن، اینا همون بدر ورود نهایت یه هفته بعد میتونن کردیت بگیرن، یا دانشجوها میتونن کردیت کارت بگیرن. حداقل فکر میکنم که $500 تا $1000 کردیت میتونن بگیرن. البته بعضی بانک ها به این صورته که باید یه پول نقدی بدن، مثلا میخوان $500 بهش کردیت بدن، $500 میان بذار تو حساب، ما کردیت $500 میدیم، بعدا میتونی $500 هم برداری. بعضی بانک ها اینطوری عمل میکنن. خب حالا باید بدونیم که وقتی که ما یک کردیت کارت گرفتیم، باید بدونیم که چجوری ازش استفاده بکنیم، چون این پول مال خودمون نیست. این دولت، بانک ها به ما میدن که ما خرج کنیم، بهشون سود بدیم، یعنی بدهکار بشیم، بهشون سود بدیم. توی کانادا و آمریکا و فکر میکنم اروپا هم یه تا حدودی همین باشه. حالا من به همین کانادا کار دارم. در کانادا بدون کردیت کارت واقعا نمیشه زندگی کرد. یعنی باید شما با کردیت کارت اسکور برای خودتون درست بکنین، اسکور بالا داشته باشین که بتونین ماشین برای خودتون بخرین، خونه بخرین. چون واقعا با پول نقد نمیشه اینجا یه خونه $1,000,000 خرید. شما وقتی از ایران میایین باید خیلی وضع خوبی داشته باشین که یه دفعه 40-50 میلیارد تومان داشته باشین که بتونین یه دونه خونه برای خودتون نقد بخرین، یا مثلا بیاین خونه یا یه دونه ماشین بخرین. هیچ کس هم که پول نقد داشته باشه این کارو نمیکنه. یعنی دولت اصلا بهش مظنون میشه، میگه این پول از کجا آورده که اینقدر یه دفعه اومد پول نقد داد خونه خرید. معمولا بدهکار میشن ولی خود قسط میپردازن با سودای تقریبا معقول. ولی خب نباید شما کردیتاتون رو زیاد بدهکار بشین. اینو در جریان باشین که یک کردیت که $2000 حداقل $500 رو همیشه خرج نکنین، بذارین بمونه. بانک هایی که ما اینجا داریم
حالا من نام میبرم تا اونجا که به ذهنم میرسه، بانک تیدی هست، آر بی سی هست، بی ام او هست، نشنال بانک هست، سی آی بی سی هست و اسکوشیا بانک. اینا بانک های مختلف کانادا هستن که به نظر من بانک های شاخصشون آر بی سیه که یه بانک سلطنتیه و بانک آف مونتریال هم بی ام او بانک خیلی خوبیه. از نظر اعتباری و قدرتمند بودن اسکوشیا بانک هم بانک خوبیه ولی خیلی سخت میتونه اعتماد بکنه. آر بی سی هم همینطور. معمولا تمام افرادی که در کانادا زندگی میکنن یه دونه کارت، یعنی یه حساب با آر بی سی دارن، چون آر بی سی بانک مطمئنیه، همه جا شعبه داره. شما خیلی تو هر محله، هر سر خیابونی بانک آر بی سی هست. بی ام او هم بعد از اون از نظر من. اینا به مدت بهتون اعتماد میکنن و بعدا میخواین خونه بخرین بهتون اعتبار میدن، میخواین ماشین بخرین بهتون اعتبار میدن. بنابراین حتما حساب بانکی داشته باشین، خیلی خوبه. از حسابهای بانکی استفاده بکنین و با بانک کار بکنین، نقد کار نکنین. به نظر من اصلا هیچ موقع پول نقد خرج نکنین. اینجا کلا اینجا کشوریه که شما باید با کردیت کار بکنین. پول نقد وقتی خرج میکنین هیچ جا ثبت نمیشه. بعضیا به خاطر مالیات این کارو میکنن ولی اشتباهه. اینجا باید با کردیت خرج بکنین، بعد کردیتتون رو سر موقع پی بکنین، پرداخت بکنین که لطمه به حسابتون نخوره، بی اعتبار نشین. چون اینا از طریق یک سازمانی هست. این کردیت‌ها همچنین در حال ارزیابیه، ماه به ماه کردیتتون بالا پایین میشه. این وقتی که میخواین اینجا کلا زندگی کنین باید کردیتتون بالا باشه، باید با کردیت کار بکنین، زندگیتون تو رفاه باشه. اصلا نگران این نشین که الان فکر کنین که مثلا الان با کردیت $100 $200 $500 خرج کردین، سر ماه دولت میاد میگه این از کجا آوردی خرید که مالیات شده؟ نه، چون میدونی مالیات شد به اون طرف خریدار دادی. اصلا تو $10,000 هم با کردیت خرید بکنی، اداره مالیات CRA نمیاد بگه که چرا با این کردیت خرید کردی، خرج کردی، سهم ما رو بده. نه، اینطوری نیست، چون میدونه بدهکار شدی باید پرداخت بکنی. حالا در کنار تمام این مشکلات که خدمتون گفتم، در کنار همین مسائل که شما با کردیتون باید کار بکنین، یه سری جزئیات هستش که اینا رو باید بدونین. کردیت در این حال که خیلی خوبه، همیشه پولی که دستتون از حتون میتونین از بانک نقد بگیرین، یه وقت بدم هست. یعنی باید مواظب باشین کلاتون رو بر ندارن، هکتون نکنن. خصوصا که شما آنلاین خرید بکنین. شما مثلا میخواین یه چیزی بخرین آنلاین، حالا شرکت هایی که معتبرن مثل آمازون، مثل ایبی، یا خیلی مثلا شرکتی که آنلاین هستن در کانادا یا در هر جا در امریکا یا در هر جای دنیا، اروپا، شرکت معتبرن، مشکلی نیست. ولی یه شرکت هایی هستن که دفعه اول مجبور اصلا ثبت نام بکنید تو دانشگاه، یا دوستتون یه بچه رو ثبت نام کنید که دانشگاه آمریکا. شما تو اون سایت که میخواین برین بچه رو ثبت نام بکنین باید دقت بکنین اینا کلاهبرداری نباشه، چون خیلی راحت شما کردیتتون رو برمیدارن. اصلا هم نمیفهمین، به صورت خیلی نرم. یعنی شما میایین $200 همون موقع پرداخت میکنین، اوکی پرداخت میکنین میره. حالا ممکنه ثبت نام انجام بشه، کار انجام بشه، ولی خیلی جالبه کردیتتون رو رکورد میکنه. بعد میبینی ماهیانه $50 از اون کم میشه. شما هم نمیدونین یه دفعه میبینی اون برداشت میشه. برای همین میگم باید دقت بکنین، خیلی این چیزا دقت بکنین تو خریدای آنلاینتون که سایتی که هست معتبر باشه. و یه چیز مهم بهتون بگم، میدونین که به خاطر مبارزه با این کلاهبرداری هکرها و این فیشینگا، خود کردیت کارت ها پشتش یه شماره تلفن داره. هر موقع یه تراکنش فیکی دیدین که تو حسابتون انجام شده باید فوری به بانک زنگ بزنین.
اونا وظیفه دارن اونو بهتون برگردونن، یعنی اون چیزی که بدهکار شدی بهتون برمیگردونن. اگر ثابت بشه که شما خودتون واقعا نخریدین، این کارو نکردین، یا در معرض کلاهبرداری قرار گرفتین، پس اینا رو دقت کنین. یه مورد دیگه هم که بخوام بگم بر خود من اتفاق افتاده، ما وقتی که کردیت کارتمون عوض شد، چون اینجا رتبه های میره بالا دیگه، مثلا میگن آقا این کشبک، اون آویونه، این چیزا، بعد بانک به ما یه دونه کردیت کارت داد، یه کردیت کارت جدید با یه لیمیت بالا. وقتی که اینو داد ما خب خوشحال گفتیم خب خوبه، اعتبار، چون خودشون معمولا همیشه تعیین میکنن لیمیت تو، شما فقط اکسپت میکنی. این لیمیت رو که برامون برد بالا، یه کارت جدید اومد. اینو تلفنی من داشتم رانندگی میکردم، نباید جواب دادم رو بلوتوث، یه چیزی برام گفت، متوجه نشدم، انگلیسی خیلی تون گفت. حالا این به این صورت بوده، این گفته من خواهم تو بالانس حساب تو پروتکشن کنم، یه بالانس پروتکشن بذارم. من فکر کنم این یک بار یه بالانس میخواد بکنه، مثلا $100 بگیره برای 1 سال. حالا نگو $150 ماهیانه از ما میخواست کم بکنه برای 1 سال، یعنی هر ماه. اصلا من نیاز نداشتم که این میخواست تضمین بکنه که اگر شما مثلا این بانک خواست تضمین بکنه که اگر شما کردیت مثلا بدهکار شد، مثلا یه مشکل پیش اومد، میخواست یه دفعه یه پول زیادی برداری از حسابت، بعد اینو چیکار بکنه؟ اینو مثلا جواب بده، مثلا بده پر بکنه، در صورتی که اصلا ما نیاز به این چیزا نداشتیم. من متوجه نشدم اینا چیزی هلوش نزدیک 1 سال این برمی داشت حساب من، درست سر ماه به ماه، چون مال بانکم بود من متوجه نمی شدم، چون مثلا خود اسم بانکو زده و قبلش برمی داشت. بعد وقتی متوجه شدم اصلا گفتم خدای این چیه، کی من یه همچین بدهی درست کنم بر خودم، ماهی $150 کم شد تا تکسش جدا. که به بانکم زنگ زدم، بانک گفت این خودتون خواستین که ما این پروتکشن رو بذاریم براتون، که خواستم ازشون کنسل بکنن. یعنی بی خودی چیزی نزدیک $2000 این پول از حسابم برداشت شده بود در طول سال، بدون که من اصلا نیاز داشته باشم به این پروتکشن. پس اینا رو دقت بکنین، همیشه با بانک، با هر جای حتی مجازم صحبت میکنین، تو حرفاشون یه چیزی بهت میگن، یه دوری میزنن، یه هزینه برای درست میکنن. اینا رو مواظب باشین. سعی بکنین که از همه جا کردیت کارت نگیرین، چون اینجا هر جا بهتون ارائه میدن. وقتی که یه شهروند کانادا هستین، مثلا شما توی فروشگاه میرین، فرض مثلا والمارت، یا میرین فروشگاه کندین تایر، یا فروشگاه کاسکو، هر جایی ممکنه برین، چه به صورت آنلاین چه اصلا حضوری، میان تقاضا میدن که بهتون کردیت کارت بدن. این درسته شما ممکنه $2000 $3000 بیاد مثلا یه کارت بهتون بدن، ولی این بدهی ها زیاد میشه، حالا خرجم میکنه، آدم وسوسه ممکنه بشه خرج بکنه. برای همین من پیشنهاد میکنم، تجربه میگه که شما خیلی از این کردیت های این ورمن نگیرین، یه 2 تا 3 تا نهایتا بانک های اصلی داشته باشین. نیاز نیست شما بخواید مال همه جا داشته باشین، کردیت کارت های بار فروشگاه های دیگه اینا رو داشته باشین، به خاطر اینکه میخوان بیان یه بعضی میگن ما رو این تخفیف بهتون میدیم، یه پوینت بهتون میدیم. شاید شما از این فروشگاه 6 ماه یه بارم خرید نکنین، بعد میریم کردیت یه جای دیگه خرید میکنین، بدهکار میشین. تجربه میگه که خیلی دور براتون شلوغ نکنین. شما با همون 2-3 هزار تا یا $5000 که از 1-2 تا بانک کردیت اول بگیرین، با همون اسکورتون بالا میره، با همون میتونین اعتبار درست کنین که برای خونه خریدن بهتون وام بدن، یا برای ماشین خریدن بهتون وام بدن با سودای پایین‌تر. به خاطر همین نیاز نداره خیلی کردیت بگیرین، به همین اندازه کافیه. خب دوستان عزیز، امیدوارم در پایان این ویدیو مورد توجهتون قرار گرفته باشه و شاید کمک کرده باشم. من خواهش میکنم برای اینکه این ویدیو بهتر و بیشتر دیده بشه، ما رو لایک بکنین، اگه دوست داشتین
کامنت بذارین، خیلی مهمه. کامنت بذارین من میتونم بیشتر راهنمایی کنم اگر بتونم. مثلا کسایی که در ایران هستن شاید یه سری سوالای مهاجرتی داشته باشن، هم که عرض کردم من میتونم خیلی کمک کنم. توقعی هم ندارم اصلا. اگر لطف کنیم با من تماس بگیریم ممنون میشم از طریق کامنت. مهم اینه که ما رو سابسکرایب هم بکنین، سابسکرایب بفرمایین. این هم آدرس کانال من هست. خیلی دوستتون دارم. حتما ویدیوهای بعدی منو ببینین. نکات آموزشی و شرط مهاجرتی بیشتری خواهم گفت در ویدیوهای بلند و ویدیوهای کوتاه. خیلی ممنون. به امید دیدار. خدا نگهدار.